در قرن هفتم میلادی جهان تحت سلطه دو ابرقدرت بزرگ قرار داشت. امپراتوری روم شرقی در غرب و امپراتوری ساسانی در شرق. این دو قدرت سالها بر سرزمین‌های پهناور حکومت می‌کردند و کمتر کسی تصور می‌کرد نیرویی بتواند در برابر آنان ایستادگی کند. اما در میان بیابان‌های عربستان مردی ظهور کرد که نامش به کابوسی برای فرماندهان این دو امپراتوری تبدیل شد. او خالد ابن ولید بود، جنگجویی که در برخی از بزرگترین نبردهای تاریخ اسلام نقش تعیین کننده‌ای ایفا کرد و مسیر تاریخ خاورمیانه را برای همیشه تغییر داد. اما چگونه ممکن بود مردی که از سرزمین‌های فقیر عربستان برخاسته بود، در برابر قدرت‌هایی قرار گیرد که قرنها بر جهان حکومت کرده بودند؟ راز پیروزی‌های پیاپی خالد ابن ولید چه بود؟ آیا او واقعاً هرگز در میدان نبرد شکست نخورده؟ او چگونه توانست ارتش‌هایی چندین برابر بزرگتر از نیروهای خود را مغلوب کند؟ و مهمتر از همه، چگونه یک فرمانده مسلمان توانست دو ابرقدرت جهان را به زانو درآورد؟ در این ویدیو زندگی، نبردها و نبوغ نظامی خالد ابن ولید را بررسی خواهیم کرد تا ببینیم افسانه سیف الله چگونه شکل گرفت. سلام، خوش اومدین به کانال یوتیوب راه حقیقت. قبل از اینکه ادامه ویدیو رو ببینید، حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک کنید. حالا بریم سراغ ادامه ویدیو. خالد ابن ولید احتمالاً در حدود سال 592 میلادی، یعنی نزدیک به 18 سال پیش از هجرت پیامبر اسلام، در شهر مکه به دنیا آمد. او در دورانی متولد شد که شبه جزیره عربستان هنوز از دولت‌های بزرگ جهان فاصله داشت و قبایل عرب هر یک به شیوه خود زندگی می‌کردند. اما خالد یک کودک عادی نبود. او در خانواده‌ای چشم به جهان گشود که از ثروتمندترین، با نفوذترین و قدرتمندترین خانواده‌های مکه به شمار می‌رفت. خاندان بنی مخزوم نه تنها در تجارت و سیاست نفوذ داشتند، بلکه به داشتن جنگجویان و فرماندهان برجسته نیز مشهور بودند. مطابق رسم بسیاری از خانواده‌های اشراف قریش، خالد نیز در سالهای نخست زندگی خود به بادیه فرستاده شد تا در میان قبایل عرب رشد کند. این کار تنها برای دوری از بیماری‌های شهر نبود. عرب‌ها معتقد بودند کودکان در بادیه زبان عربی را در خالص‌ترین و فصیح‌ترین شکل آن فرا می‌گیرند و از نظر جسمی نیز نیرومندتر بار می‌آیند. خالد در همان سالهای کودکی با زندگی سخت صحرایی آشنا شد، جایی که استقامت، صبر و توانایی سازگاری با شرایط دشوار بخشی از زندگی روزمره بود. ویژگی‌هایی که بعدها در میدانهای نبرد بارها به کمک او آمدند. اما شاید تأثیرگذارترین شخصیت دوران کودکی خالد پدرش ولید ابن مغیره بود. ولید از بزرگترین اشراف قریش محسوب میشد، مردی ثروتمند، سیاستمدار، تاجری موفق و شخصیتی که در میان عربها احترام فراوانی داشت. گفته می شود او در سفرهای تجاری خود سرزمینهای مختلف را دیده بود و با قدرتهای بزرگ زمان از جمله امپراتوری روم شرقی و امپراتوری ساسانی آشنایی داشت. همین تجربه ها باعث شده بود نگاه او نسبت به بسیاری از همعصرانش گسترده تر باشد. با ظهور اسلام، ولید ابن مغیره به یکی از پیچیده ترین شخصیت های صدر اسلام تبدیل شد. در برخی روایت ها آمده است که او پس از شنیدن آیات قرآن تحت تأثیر فصاحت و عظمت آن قرار گرفت و حتی اعتراف کرد که این سخنان شباهتی به شعر یا سخن انسانهای عادی ندارد. اما در نهایت جایگاه اجتماعی، رقابت‌های قبیله‌ای و فشار سران قریش او را از پذیرش اسلام باز داشت. زندگی ولید ابن مغیره پر از جزئیات و اتفاقات مهم تاریخی است
و به تنهایی میتواند موضوع یک ویدیوی کامل باشد. اگر دوست دارید درباره این شخصیت بحث برانگیز و تأثیرگذار نیز ویدیویی جداگانه ساخته شود، حتما در بخش کامنت ها به ما بنویسید. اما ولید ابن مغیره تنها یک پسر نداشت. در کنار خالد فرزند دیگری نیز داشت که سالها بعد در یکی از حساس‌ترین لحظات زندگی خالد نقشی ایفا کرد که شاید حتی خود خالد نیز هرگز آن را فراموش نکرد. در ادامه به نقش این برادر نیز خواهیم پرداخت. خالد از همان سالهای نوجوانی علاقه زیادی به فنون جنگی داشت. در جامعه عرب آن زمان جوانان از کودکی با اسب سواری، تیراندازی و شمشیرزنی آشنا می شدند. اما خالد در این مهارت‌ها استعداد ویژه‌ای از خود نشان داد. او به تدریج به جنگجویی چابک، سوارکاری ماهر و مردی با تصمیم‌گیری سریع تبدیل شد. ویژگی‌هایی که بعدها در میدان‌های نبرد بارها سرنوشت جنگ‌ها را تغییر دادند. در همین دوران اتفاقی رخ داد که مسیر تاریخ عربستان را برای همیشه دگرگون ساخت. محمد صلی الله علیه و آله و سلم در مکه مردم را به پرستش خدای یگانه فراخواند. دعوتی که در ابتدا کوچک به نظر می رسید، اما سال به سال گسترش یافت و نگرانی سران قریش را برانگیخت. خالد نیز مانند بسیاری از جوانان بنی مخزوم در صف مخالفان این دعوت قرار گرفت. او اسلام را تهدیدی برای سنت‌ها و جایگاه قریش می‌دانست و در کنار بزرگان مکه از مخالفان مسلمانان به شمار می‌رفت. سالها گذشت تا اینکه در سال دوم هجری نخستین رویارویی بزرگ میان مسلمانان و قریش در سرزمینی به نام بدر رخ داد. نتیجه نبرد برای قریش فاجعه بار بود. بسیاری از بزرگان مکه کشته شدند و گروهی دیگر به اسارت مسلمانان درآمدند. اما در میان اسیران نامی وجود داشت که برای خالد اهمیت ویژه‌ای داشت. برادرش ولید ابن ولید. خبر اسارت ولید به مکه رسید و خاندان بنی مخزوم تصمیم گرفتند برای آزادی او اقدام کنند. خالد فردی را نزد مسلمانان فرستاد تا از شرایط آزادی برادرش آگاه شود. وقتی فرستاده بازگشت، خبری آورد که همه را شگفت زده کرد. مسلمانان در برابر آزادی ولید، زره مشهور ولید ابن مغیره را درخواست کرده بودند. این تنها یک زره معمولی نبود. سالها بود که این زره به عنوان نماد اعتبار، شکوه و جایگاه خاندان بنی مخزوم شناخته میشد. یادگاری از پدرشان که ارزش آن برای خانواده بسیار فراتر از یک سلاح جنگی بود. با این حال چاره‌ای وجود نداشت. خالد تصمیم گرفت زره را تحویل دهد تا برادرش آزاد شود. فدیه پرداخت شد و ولید آزاد گردید. اما درست زمانی که همه گمان می‌کردند ماجرا به پایان رسیده است، اتفاقی رخ داد که خاندان بنی مخزوم را در شوک فرو برد. ولید آشکارا اعلام کرد که به اسلام ایمان آورده است. خشم خالد شعله‌ور شد. او با ناراحتی به برادرش گفت: اگر مسلمان شده بودی، پس چرا پیش از پرداخت فدیه این موضوع را نگفتی؟ چرا گذاشتی زره پدرمان را از دست بدهیم؟ آیا می‌دانی این زره برای خاندان ما چه ارزشی داشت؟ اما پاسخ ولید پاسخی بود که خالد انتظار شنیدنش را نداشت. ولید گفت: اگر پیش از پرداخت فدیه اسلامم را آشکار می‌کردم، مردم می‌گفتند برای فرار از پرداخت فدیه مسلمان شدم. می‌خواستم خاندانم آنچه را بر عهده داشتند بپردازند، سپس ایمانم را آشکار کنم تا هیچ کس نتواند درباره نیت من تردید کند. این سخنان هرچند خشم خالد را فرو ننشاند، اما برای نخستین بار او را با واقعیتی روبرو کرد که درکش برایش آسان نبود. برادرش چیزی را بر مال، جایگاه قبیله و حتی آزادی خود ترجیح داده بود. در آن روز خالد گمان می‌کرد تنها برادرش را از دست داده است. اما سالها بعد خودش اعتراف کرد که
ابتدا برادرش را از دست داد و سپس اندیشه‌هایی را که سالها به آنها باور داشت. اکنون قریش در اندیشه انتقام بدر بود و مکه خود را برای نبردی دیگر آماده می‌کرد. نبردی که قرار بود نام خالد ابن ولید را برای نخستین بار در سراسر عربستان بر سر زبانها بیاندازد. غزوه احد. قریش هرگز شکست بدر را فراموش نکرده بود. در مکه تقریباً خانه‌ای نبود که عزادار یکی از کشته شدگان بدر نباشد. سران قریش نیز شب و روز در اندیشه انتقام بودند. سرانجام در سال 3 هجری سپاهی بزرگ از مکه به سوی مدینه حرکت کرد. در میان فرماندهان این سپاه خالد ابن ولید نیز حضور داشت. جنگجویی جوان که فرماندهی بخشی از سوار نظام قریش را بر عهده داشت و به دنبال فرصتی بود تا شکست بدر را جبران کند. دو سپاه در دامنه کوه احد در برابر یکدیگر سفارایی کردند. پیامبر اسلام صلی الله علیه آله و سلم گروهی از تیراندازان را بر فراز تپه‌ای مستقر کرد و به آنان دستور داد که تحت هیچ شرایطی جایگاه خود را ترک نکنند. نبرد آغاز شد. در ساعات نخست مسلمانان برتری آشکاری داشتند. صفوف قریش در هم شکسته بود و بسیاری از جنگجویان مکه در حال عقب نشینی بودند. شکست دیگری در برابر چشمان قریش شکل می گرفت. اما خالد ابن ولید همچنان میدان نبرد را زیر نظر داشت. ناگهان متوجه شد بخشی از تیراندازان مسلمان جایگاه خود را ترک کردند. فرصتی که شاید تنها یک بار در تمام طول نبرد به دست می آمد. خالد بدون درنگ سوار نظام خود را گرد آورد و از جناحی که اکنون تقریباً خالی مانده بود به پشت صفوف مسلمانان حمله کرد. در چند لحظه همه چیز تغییر کرد. آرایش سپاه مسلمانان به هم ریخت و نبرد مسیر دیگری پیدا کرد. برای نخستین بار نبوغ نظامی خالد ابن ولید در برابر دیدگان عربستان آشکار شد. او توانسته بود از یک فرصت کوچک نتیجه نبردی بزرگ را دگرگون کند. اما پس از پایان درگیری‌ها، صحنه‌هایی در میدان احد رقم خورد که تلخی آن تا سالها در یاد مسلمانان باقی ماند. در میان شهیدان، پیکر حضرت حمزه رضی الله عنه، عموی پیامبر اسلام صلی الله علیه آله و سلم نیز قرار داشت. مردی که قریش او را یکی از خطرناکترین دشمنان خود می‌دانست. شهادت حمزه به تنهایی مصیبتی بزرگ بود، اما ماجرا به همین جا ختم نشد. برخی از افراد قریش خشم و کینه سالهای گذشته را بر پیکر شهدا فرو ریختند و صحنه‌هایی رقم خورد که حتی بسیاری از عرب‌های آن روزگار نیز آن را دور از جوانمردی می‌دانستند. در آن میان خالد به میدان نبرد می‌نگریست. او به یاد برادرش ولید ابن ولید افتاد، همان برادری که در بدر به اسارت مسلمانان درآمده بود. با خود اندیشید: ما در بدر شکست خوردیم از مسلمانان، اما برادرم را سالم از آنان تحویل گرفتیم. اما اکنون که ما بر آنها غالب آمدیم، حتی به کشته‌هایشان هم رحم نمی‌کنیم. شاید این اندیشه هنوز آنقدر نیرومند نبود که باورهای خالد را دگرگون کند. شاید هنوز خود را در جبهه درست می‌دید. اما بی تردید برخی از صحنه‌های احد را هرگز از یاد نبرد. نبرد به پایان رسیده بود. قریش انتقام بدر را گرفته بود. اما اسلام از میان نرفته بود. و همین موضوع در سالهای آینده خالد ابن ولید را بیش از هر چیز دیگری به فکر فرو می برد. سالها از نبرد احد گذشته بود. خالد ابن ولید همچنان در صف قریش قرار داشت، اما دیگر همه چیز مانند گذشته نبود. قریش در بدر جنگیده بود، در احد جنگیده بود و در سالهای بعد نیز بارها در برابر مسلمانان ایستاده بود. اما اسلام نه تنها از میان نرفته بود، بلکه هر روز نیرومندتر میشد. این حقیقتی بود که خالد نمیتوانست آن را نادیده بگیرد.
سپس اتفاقی رخ داد که بسیاری از معادلات عربستان را تغییر داد. صلح حدیبیه سال 6 هجری فرا رسید. با وجود سالها جنگ و دشمنی، اتفاقی رخ داد که کمتر کسی آن را پیش بینی می کرد. پیامبر اسلام صلی الله علیه آله و سلم همراه با جمعی از مسلمانان برای انجام عمره راهی مکه شد. آنان برای جنگ نیامده بودند و تنها قصد زیارت خانه کعبه را داشتند. اما قریش مانع ورود آنان به شهر شد. پس از مذاکراتی طولانی، دو طرف پیمانی را امضا کردند که بعدها به صلح حدیبیه مشهور شد. بر اساس این پیمان، مسلمانان آن سال بدون انجام عمره به مدینه باز می‌گشتند. اما قریش متعهد می‌شد سال بعد اجازه دهد آنان برای 3 روز وارد مکه شوند و مناسک عمره را به جا آورند. بسیاری از مردم در آن زمان اهمیت این پیمان را درک نکردند. اما گذر زمان نشان داد که حدیبیه یکی از سرنوشت‌سازترین رویدادهای تاریخ اسلام بود. 1 سال بعد، در سال 7 هجری، مسلمانان مطابق مفاد پیمان وارد مکه شدند. طبق توافق، سران قریش و بسیاری از بزرگان شهر برای چند روز مکه را ترک کردند و خالد ابن ولید نیز در میان آنان بود. او از دور ورود مسلمانان را تماشا می‌کرد. همان مردمی که سالها تحت فشار و آزار قرار گرفته بودند، اکنون با آرامش، نظم و اطمینان وارد شهر می‌شدند و مناسک خود را به جا می‌آوردند. در همین روزها برادرش ولید ابن ولید که در مدینه زندگی می‌کرد به دنبال او گشت، اما خالد را نیافت. پس تصمیم گرفت نامه‌ای برای او بنویسد. در آن نامه چنین آمده بود: بسم الله الرحمن الرحیم و اما بعد. در شگفتم که چگونه عقل تو اسلام را درک نکرده، در حالی که تو بسیار زیرکی. آیا انسانی عاقل چیزی مانند اسلام را درک نمی کند؟ رسول خدا صلی الله علیه آله و سلم سراغت را از من گرفت و فرمود خالد کجاست؟ گفتم خدا او را خواهد آورد. پس فرمود فردی مانند خالد به اسلام جاهل نیست و اگر توان و تلاش خود را همراه مسلمانان علیه مشرکان قرار میداد برایش بهتر بود و او را بر دیگران مقدم می داشتیم. پس هرچه کوتاهی کرده ای جبران کن، موقعیت‌های خوبی را از دست داده ای. وقتی خالد این نامه را خواند، مدتها در آن اندیشید. سالها با مسلمانان جنگیده بود، در بدر، در احد و در سالهای پس از آن. اما اکنون سخنان برادرش و آنچه از پیامبر اسلام صلی الله علیه آله و سلم نقل شده بود، ذهن او را به شدت درگیر کرده بود. خالد بعدها درباره آن روزها گفت: ابتدا برادرم را از دست دادم و سپس اندیشه هایم را. اکنون دیگر مسئله این نبود که چگونه با اسلام مقابله کند. مسئله این بود که آیا تمام این سالها در سوی درست ایستاده بود؟ و این پرسش آغاز راهی شد که خیلی زود او را از مکه به مدینه خواهد رساند. نامه ولید ابن ولید خالد را به فکر فرو برد. او بارها نامه را خواند و بارها سخنان برادرش را در ذهن خود مرور کرد. اما بیش از هر چیز جمله‌ای ذهن او را رها نمی کرد: فردی مانند خالد به اسلام جاهل نیست. گویی سالها جنگ، دشمنی و تعصب قبیله‌ای ناگهان در برابرش قرار گرفته بودند. خالد به خوبی می‌دانست که اسلام دیگر نیروی نوظهور و ضعیف نیست. او قدرت مسلمانان را دیده بود، پایداری آنان را دیده بود و اکنون دیگر نمی‌توانست بسیاری از پرسش‌های درون ذهنش را نادیده بگیرد. سرانجام تصمیم خود را گرفت. زمان آن رسیده بود که مکه را ترک کند. زمان آن رسیده بود که شخصاً با پیامبر اسلام صلی الله علیه آله و سلم دیدار کند. در سال 8 هجری خالد از مکه خارج شد، اما در مسیر اتفاق جالبی رخ داد.
او با عمرو بن عاص روبرو شد. عمر نیز مقصدی مشابه داشت. هنگامی که دو مرد با یکدیگر سخن گفتند، دریافتند هر دو برای یک هدف راهی شدند: پذیرفتن اسلام. اندکی بعد عثمان بن طلحه نیز به آنان پیوست. اکنون 3 تن از چهره‌های شناخته شده قریش در مسیری واحد به سوی مدینه حرکت می‌کردند. وقتی به مدینه رسیدند، خبر ورود آنان به سرعت در شهر پیچید. سالها پیش تصور چنین روزی تقریباً غیر ممکن بود. خالد بن ولید، همان فرمانده‌ای که در احد صفوف مسلمانان را در هم شکسته بود، اکنون در آستانه دیدار با پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم قرار داشت. خالد وارد شد. دلش آکنده از هیجان و اضطراب بود. سالها دشمنی کرده بود. سالها در برابر مسلمانان ایستاده بود. نمیدانست چگونه با او برخورد خواهد شد. اما آنچه دید چیزی متفاوت بود. پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم با رویی گشاده از او استقبال کرد. خالد پیش آمد و برای بیعت دست خود را دراز کرد. اما پیش از آن سخنی بر زبان آورد. او از گذشته خود یاد کرد، از سالهایی که در برابر اسلام ایستاده بود و از جنگهایی که علیه مسلمانان انجام داده بود. سپس از پیامبر خواست برای او از خداوند آمرزش بخواهد. پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم در پاسخ فرمود: ای خالد، آیا نمیدانی که اسلام آنچه را پیش از آن بوده از بین میبرد؟ این سخنان آرامشی عمیق در دل خالد ایجاد کرد. دستانش را پیش آورد و با پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم بیعت کرد. در آن لحظه زندگی خالد ابن ولید وارد فصل تازه‌ای شد. فصلی که نه با دشمنی با اسلام بلکه با دفاع از آن شناخته میشد. اما هنوز هیچ کس نمیدانست این مرد تنها چند ماه بعد در یکی از سخت‌ترین لحظات تاریخ مسلمانان نقشی ایفا خواهد کرد که نامش را برای همیشه در تاریخ ثبت می کند. سرزمینی دوردست در مرزهای شام و نبردی که به مؤته مشهور شد. در سال 8 هجری حادثه‌ای در مرزهای شام رخ داد که پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم را وادار به واکنش کرد. حارث ابن عمیر، فرستاده پیامبر، در مسیر خود به سوی شام به دست شرحبیل ابن عمرو غسانی کشته شد. این اتفاق تنها قتل یک فرد نبود. در عرف آن روزگار تعرض به فرستادگان و سفیران اقدامی بسیار سنگین به شمار می رفت و می توانست به معنای اعلان جنگ باشد. در آن زمان غسانیان یکی از قدرتمندترین قبایل عرب منطقه بودند و تحت حمایت امپراتوری بیزانس زندگی می کردند. همان امپراتوری عظیمی که از مصر تا شام و بخش بزرگی از جهان آن روز را در اختیار داشت. به همین دلیل ماجرایی که با کشته شدن یک فرستاده آغاز شده بود، خیلی زود مسلمانان را در برابر بزرگترین قدرت نظامی عصر خود قرار داد. پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم سپاهی 3000 نفری را برای حرکت به سوی شام آماده کرد. پیش از حرکت نیز 3 فرمانده تعیین شدند. نخست زید ابن حارثه. اگر او شهید میشد، جعفر ابن ابی طالب فرماندهی را بر عهده می گرفت. و اگر جعفر نیز شهید میشد، عبدالله ابن رواحه فرمانده سپاه میشد. سپاه اسلام راهی شمال شد، اما هنگامی که به سرزمین مؤته رسید، خبری تکان دهنده به آنان رسید. نیروهای بیزانس و متحدان غسانیشان با سپاهی بسیار بزرگ در انتظار آنان بودند. اکنون مسلمانان نه در برابر قریش بلکه در برابر ابرقدرتی ایستاده بودند که قرنها بر بخش بزرگی از جهان حکومت کرده بود. و جالب اینجاست که همین رویارویی سرآغاز جنگی طولانی میان مسلمانان و بیزانس شد. جنگی که قرنها ادامه یافت
و سرانجام در سال 1453 میلادی با فتح قسطنطنیه به دست محمد فاتح به یکی از مشهورترین فصلهای تاریخ تبدیل شد. و اگر ویدیوی 7 فتح بزرگ تاریخ اسلام را در کانال دیده باشید، داستان فتح قسطنطنیه را به طور کامل روایت کردیم و میتواند ادامه جذابی برای این بخش از تاریخ باشد. اما در سال 8 هجری هیچ کس از آینده خبر نداشت. مسلمانان تنها می‌دانستند که در برابر دشمنی ایستاده‌اند که از نظر تعداد و تجهیزات چندین برابر آنان قدرت دارد. با وجود این، سپاه اسلام تصمیم گرفت عقب نشینی نکند. نبرد آغاز شد. مطابق فرمان پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم، زید بن حارثه پرچم سپاه را در دست داشت و فرماندهی نیروها را بر عهده گرفته بود. درگیری به شدت ادامه یافت تا اینکه زید در میدان نبرد به شهادت رسید. پرچم بر زمین نیفتاد. جعفر ابن ابی طالب پیش آمد و آن را به دست گرفت. جعفر با شجاعتی کم نظیر می جنگید و سربازان را به مقاومت فرا می خواند. اما او نیز در میان گرد و غبار نبرد به شهادت رسید. بار دیگر پرچم سپاه در آستانه سقوط قرار گرفت. این بار عبدالله ابن رواحه پیش آمد. او نیز جنگید و جنگید تا سرانجام به کاروان شهیدان موته پیوست. اکنون اتفاقی رخ داده بود که مسلمانان از آغاز حرکت از مدینه برای آن آماده شده بودند، اما هیچ کس دوست نداشت آن را ببیند. هر سه فرمانده‌ای که پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم تعیین کرده بود به شهادت رسیده بودند. سپاه در حساس‌ترین لحظه خود قرار داشت. در برابر آنان ارتشی عظیم ایستاده بود و فرماندهان یکی پس از دیگری از میان رفته بودند. اگر در این لحظه آشفتگی بر سپاه حاکم میشد، شاید هیچ یک از آنان هرگز به مدینه باز نمیگشت. در میان میدان نبرد نگاه‌ها به سوی مردی برگشت که تنها چند ماه از اسلام آوردنش میگذشت. خالد ابن ولید، جنگجویی که سالها در صف دشمنان اسلام جنگیده بود و اکنون در سپاه مسلمانان حضور داشت. رزمندگان با یکدیگر مشورت کردند و پرچم را به خالد سپردند. از آن لحظه سرنوشت 3000 مسلمان در دستان او قرار گرفت. خالد به سرعت شرایط را ارزیابی کرد. او می‌دانست ادامه نبرد به همان شیوه قبلی می‌تواند به نابودی کامل سپاه بیانجامد. پس تصمیم گرفت از تجربه و نبوغ نظامی خود استفاده کند. در طول شب آرایش نیروها را تغییر داد. گروه‌هایی را از جناحی به جناح دیگر منتقل کرد. جای فرماندهان و پرچم‌ها را عوض کرد و کاری کرد که صبح روز بعد دشمن تصور کند نیروهای کمکی تازه‌ای از مدینه رسیدند. هنگامی که نبرد از سر گرفته شد، این تردید در میان صفوف دشمن پدید آمد. بیزانسی‌ها و متحدان غسانی آنان نمی‌دانستند واقعاً چه تعداد نیرو در برابرشان قرار دارد. خالد نیز از همین فرصت استفاده کرد. او درگیری‌ها را به شکلی مدیریت کرد که سپاه اسلام به تدریج از میدان نبرد فاصله بگیرد و از محاصره کامل نجات پیدا کند. این عقب نشینی فرار نبود، نجات یک سپاه بود. سپاهی که اگر در آن روز نابود میشد، شاید مسیر تاریخ اسلام به شکل دیگری رقم میخورد. خالد بعدها نقل کرد که در آن نبرد آنقدر جنگیده بود که چندین شمشیر در دستانش شکست. سرانجام سپاه اسلام توانست با کمترین خسارت ممکن به مدینه بازگردد. خبر موته به مدینه رسید. برخی از مردم در ابتدا گمان می‌کردند مسلمانان از میدان گریختند. اما پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم نگاه دیگری داشت. او از آنچه خالد در موته انجام داده بود آگاه بود و در همان روز لقبی را بر زبان آورد که تا پایان تاریخ با نام خالد همراه ماند: سیف الله، شمشیر خدا. از آن روز به بعد خالد ابن ولید دیگر تنها یک فرمانده نبود. او به یکی از مهمترین چهره‌های نظامی جهان اسلام تبدیل شده بود.
اما ماجرا تازه آغاز شده بود. تنها چند ماه بعد اتفاقی رخ داد که سرنوشت مکه را برای همیشه تغییر داد. شهری که سالها در برابر اسلام ایستاده بود، اکنون در آستانه رویارویی با همان مردی قرار داشت که روزگاری یکی از مدافعان سرسخت آن به شمار می رفت. فتح مکه. پیش از ادامه داستان باید به نکته‌ای اشاره کنم. خالد ابن ولید پس از اسلام آوردن در غزوات و نبردهای بسیاری حضور یافت و اگر بخواهیم به همه آنها بپردازیم، این ویدیو ساعتها طول خواهد کشید. از همین رو ما تنها به مهمترین و تأثیرگذارترین بخش‌های زندگی او می‌پردازیم. بخش‌هایی که مسیر تاریخ را تغییر دادند. همچنین پیشتر در ویدیوی 7 فتح بزرگ تاریخ اسلام به ماجرای فتح مکه پرداخته‌ایم و به همین دلیل در اینجا تنها به صورت خلاصه از آن عبور خواهیم کرد. تنها چند ماه پس از نبرد موته، پیمان حدیبیه توسط متحدان قریش نقض شد و پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم با سپاهی بزرگ به سوی مکه حرکت کرد. شهری که سالها در برابر اسلام ایستاده بود، این بار تقریباً بدون مقاومت جدی فتح شد. در میان سپاه مسلمانان خالد ابن ولید نیز حضور داشت. مردی که روزگاری برای دفاع از مکه در برابر مسلمانان شمشیر میزد و اکنون در صفوف آنان وارد همان شهر میشد. پس از فتح مکه، خالد در نبردهای مهم دیگری همچون حنین و محاصره طائف نیز شرکت کرد و جایگاه او در میان مسلمانان روز به روز بیشتر شد. اما رویدادی بسیار بزرگتر در راه بود. در سال 11 هجری جهان اسلام با خبری روبرو شد که همه چیز را تغییر داد. پیامبر اسلام صلی الله علیه آله و سلم از دنیا رفت. بسیاری از قبایل عرب سر به شورش برداشتند. برخی از پرداخت زکات سر باز زدند. برخی مدعی پیامبری شدند و برخی نیز گمان کردند که دولت نوپای اسلامی دیگر توان ایستادگی نخواهد داشت. در چنین شرایطی خلیفه جدید مسلمانان ابوبکر صدیق رضی الله عنه به فرماندهی نیاز داشت که بتواند شبه جزیره عربستان را بار دیگر متحد کند. و نگاه‌ها به سوی یک نفر دوخته شد، خالد ابن ولید. اکنون دوران تازه‌ای آغاز می‌شد. دورانی که خالد را از یک فرمانده عرب به یکی از مشهورترین فرماندهان نظامی تاریخ تبدیل کرد. خالد ابن ولید مأموریتی را بر عهده گرفته بود که آینده دولت اسلامی به آن گره خورده بود. در میان تمام دشمنانی که در برابر مدینه صف آرایی کرده بودند، یک نفر بیش از همه خطرناک به نظر می رسید. مسیلمه، مردی از قبیله بنی حنیفه که هزاران نفر از او پیروی می کردند و قدرتش روز به روز افزایش می یافت. سرانجام سپاه خالد و نیروهای مسیلمه در سرزمین یمامه روبروی یکدیگر قرار گرفتند. نبردی سخت و خونین آغاز شد. در ساعات نخست جنگ آنگونه که مسلمانان انتظار داشتند پیش نرفت و فشار دشمن بر سپاه اسلام افزایش یافت. اما خالد بار دیگر توانایی نظامی خود را نشان داد. او صفوف نیروها را بازآرایی کرد، فرماندهان را سامان داد و انسجام سپاه را بازگرداند. نبرد با شدتی کم سابقه ادامه یافت. بسیاری از حافظان و قاریان قرآن در این جنگ به شهادت رسیدند و همین مسئله بعدها در جمع‌آوری قرآن کریم نقش مهمی ایفا کرد. سرانجام سپاه مسیلمه عقب رانده شد و نیروهای او به باغی بزرگ پناه بردند. باغی که بعدها در تاریخ به باغ مرگ شهرت یافت. درگیری نهایی در همانجا رخ داد و با کشته شدن مسیلمه بزرگترین تهدید داخلی دولت اسلامی از میان رفت. پیروزی یمامه تنها یک پیروزی نظامی نبود. این نبرد آینده جهان اسلام را رقم زد.
اکنون شبه جزیره عربستان بار دیگر متحد شده بود و خالد ابن ولید مأموریت خود را با موفقیت به پایان رسانده بود. بسیاری گمان می‌کردند جنگ‌ها به پایان رسیدند. اما ابوبکر صدیق رضی الله عنه نگاهش فراتر از مرزهای عربستان بود. در شرق امپراتوری ساسانی قرار داشت و در شمال امپراتوری بیزانس. دو قدرتی که قرنها بر بخش بزرگی از جهان حکومت کرده بودند و به زودی خالد ابن ولید راهی نبردی میشد که نام او را در تاریخ نظامی جهان جاودانه می کرد. نخستین مقصد عراق بود، سرزمینی که در آن روزگار تحت نفوذ امپراتوری ساسانی بود. امپراتوریی که قرنها بر ایران و سرزمینهای گسترده اطراف آن حکومت کرده بود و یکی از دو ابرقدرت بزرگ جهان به شمار می رفت. ابوبکر رضی الله عنه تصمیم گرفت نیروهای مسلمان به سوی عراق حرکت کنند، سرزمینی که در آن روزگار تحت نفوذ ساسانیان قرار داشت. فرمانده این مأموریت کسی نبود جز خالد ابن ولید. برای بسیاری از مردم آن زمان این تصمیم شگفت‌انگیز به نظر می رسید. چند سال پیش خالد در کوچه های مکه با مسلمانان می جنگید، اما اکنون فرمانده سپاهی شده بود که قرار بود در برابر یکی از قدرتمندترین امپراتوری های جهان قرار گیرد. خالد راهی عراق شد. در آنجا نبردهای متعددی رخ داد، نبردهایی که هر کدام به تنهایی می توانند موضوع یک ویدیوی مستقل باشند. به همین دلیل برای جلوگیری از طولانی شدن این ویدیو از جزئیات همه آنها عبور می کنیم. اما نتیجه روشن بود. خالد و سپاهش در نبردی پس از نبرد دیگر پیروز شدند. شهرها یکی پس از دیگری سقوط کردند و فرماندهان ساسانی که سالها خود را برتر از قبایل عرب می دانستند، اکنون با واقعیتی تازه روبرو شده بودند. نام خالد ابن ولید به سرعت در سراسر عراق پیچید. فرمانده‌ای که با سپاهی کوچکتر بارها نیروهای بزرگتر دشمن را شکست می‌داد. اما در حالی که فتوحات عراق ادامه داشت، خبر نگران کننده‌ای از شمال رسید. در شام، نیروهای بیزانس در حال آماده شدن برای رویارویی بزرگ با مسلمانان بودند. ابوبکر رضی الله عنه تصمیم گرفت خالد را از جبهه عراق فرا بخواند. اما میان خالد و شام صدها کیلومتر بیابان خشک و سوزان قرار داشت. راه معمول هفته‌ها زمان می‌برد و زمان چیزی بود که مسلمانان در اختیار نداشتند. در اینجا بود که خالد تصمیمی گرفت که حتی بسیاری از فرماندهان با تجربه را شگفت زده کرد. او به جای انتخاب مسیرهای شناخته شده، تصمیم گرفت از دل بیابانی عبور کند که کمتر کسی جرأت ورود به آن را داشت. بیابانی که اشتباه در آن می توانست به نابودی کامل سپاه منجر شود. اما خالد خطر را پذیرفت. او می دانست که سرنوشت نبردهای آینده به سرعت عمل او بستگی دارد و همین تصمیم یکی از مشهورترین حرکت‌های نظامی زندگی او را رقم زد. حرکتی که خالد ابن ولید را از عراق به شام رساند، جایی که رویارویی نهایی با دومین ابرقدرت جهان در انتظارش بود. ورود خالد به شام روحیه سپاهیان مسلمان را دگرگون کرد. در آن زمان چندین سپاه مسلمان در نقاط مختلف شام حضور داشتند و در برابر نیروهای بیزانس و متحدانشان قرار گرفته بودند. با رسیدن خالد، این نیروها به تدریج در یک جبهه متمرکز شدند. در سوی دیگر میدان، امپراتوری بیزانس نیز برای نبردی سرنوشت ساز آماده می‌شد. این دیگر یک درگیری مرزی یا یک نبرد کوچک نبود. دو قدرت در برابر یکدیگر سفارایی می‌کردند. قدرتی نوظهور که از عربستان برخاسته بود و امپراتوریی که قرنها بر بخش بزرگی از جهان حکومت کرده بود. سرانجام دو سپاه در نزدیکی رود یرموک روبروی یکدیگر قرار گرفتند.
نبردی که بسیاری از مورخان آن را یکی از تعیین کننده ترین نبردهای تاریخ جهان می‌دانند. روزهای نخست با درگیری‌های پراکنده سپری شد. هر دو طرف در حال سنجیدن قدرت یکدیگر بودند. اما خالد می‌دانست که طولانی شدن نبرد می‌تواند به سود بیزانس تمام شود. او با تجربه‌ای که در سالها جنگ به دست آورده بود، نیروهای مسلمان را سازماندهی کرد و برای هر بخش از میدان فرماندهانی مشخص تعیین نمود. سپس روز نبرد فرا رسید. حملات سنگین بیزانسی‌ها آغاز شد. فشار دشمن به اندازه‌ای بود که در برخی نقاط صفوف مسلمانان تا نزدیکی اردوگاه عقب رانده شدند. لحظاتی فرا رسید که شکست کاملاً محتمل به نظر می رسید. اما خالد در حساس‌ترین لحظات میدان حضور پیدا می کرد. از جناحی به جناح دیگر می تاخت. نیروها را دوباره سازماندهی می کرد. و پیش از آن که شکافی در خطوط مسلمانان ایجاد شود، خود را به همان نقطه می رساند. نبرد روزها ادامه یافت. گرمای سوزان، خستگی و تلفات سنگین هر دو سپاه را فرسوده کرده بود. اما خالد منتظر فرصت مناسب بود. سرانجام آن فرصت فرا رسید. او حمله‌ای گسترده را طراحی کرد که چند بخش از سپاه بیزانس را به طور همزمان تحت فشار قرار داد. صفوف دشمن به تدریج از هم گسست و آنچه تا ساعاتی قبل بزرگترین ارتش منطقه به نظر می رسید، کم کم کنترل میدان را از دست داد. در پایان نبرد، نیروهای بیزانس شکست سختی خوردند و بخش بزرگی از شام از سلطه آنان خارج شد. این تنها یک پیروزی نظامی نبود. یرموک نقطه عطفی در تاریخ جهان به شمار می رفت. شکستی که امپراتوری بیزانس هرگز نتوانست آثار آن را به طور کامل جبران کند. و برای خالد بن ولید نیز این نبرد جایگاه او را به عنوان یکی از برجسته‌ترین فرماندهان نظامی تاریخ تثبیت کرد. اما شگفت‌انگیزترین بخش ماجرا هنوز در راه بود. در اوج این پیروزی‌ها خبری به خالد رسید که هیچ کس انتظارش را نداشت. او دیگر فرمانده کل سپاه مسلمانان نبود. اما شگفت‌انگیزترین بخش ماجرا هنوز در راه بود. در همان روزهایی که مسلمانان در شام با نیروهای بیزانس روبرو بودند، در مدینه اتفاق مهمی رخ داد. در سال 13 هجری ابوبکر صدیق رضی الله عنه از دنیا رفت و عمر بن خطاب رضی الله عنه به خلافت رسید. اندکی بعد فرمانی از مدینه به جبهه شام رسید. فرمانی که اگر در زمان دیگری صادر میشد، شاید همه را شگفت زده می‌کرد. خالد بن ولید از فرماندهی کل سپاه عزل شده بود و ابو عبیده بن جراح رضی الله عنه به جای او منصوب شده بود. اما سپاه اسلام در میانه نبرد قرار داشت. در چنین شرایطی انتشار این خبر می توانست باعث سردرگمی نیروها شود. به همین دلیل ابو عبیده تصمیم گرفت تا پایان نبرد این موضوع را آشکار نکند. جنگ ادامه یافت و زمانی که درگیری‌ها پایان یافت، ابو عبیده فرمان خلیفه را به خالد نشان داد. اکنون لحظه‌ای فرا رسیده بود که شخصیت واقعی خالد بن ولید را آشکار می‌کرد. مردی که سالها فرمانده سپاه بود، مردی که نامش لرزه بر دل دشمنان می‌انداخت و مردی که پیروزی‌های بزرگی به دست آورده بود. اما هنگامی که فرمان خلیفه را دید، نه اعتراضی کرد و نه خشمگین شد. او تنها فرمان را پذیرفت، فرماندهی را تحویل داد و در همان سپاه باقی ماند. دیروز فرمانده بود، امروز یک سرباز. اما برای خالد هدف تغییر نکرده بود. او برای مقام نمی جنگید. او برای خدا می جنگید. شاید به همین دلیل باشد که این صحنه یکی از ماندگارترین لحظات زندگی خالد بن ولید به شمار می رود. مردی که در اوج قدرت فرماندهی را رها کرد، اما شمشیرش را نه، و در روزهای بعد در کنار ابو عبیده به نبرد ادامه داد. نبردهایی که سرنوشت شام را برای همیشه تغییر دادند. خالد دیگر فرمانده کل سپاه نبود.
اما دشمنان مسلمانان هنوز همان دشمنان بودند. او همچنان در میدانهای نبرد حضور داشت و تجربه نظامیش نقش مهمی در پیشروی مسلمانان ایفا می‌کرد. در سالهای پس از یرموک، شهرهای مهم شام یکی پس از دیگری به دست مسلمانان افتادند. بسیاری از این فتوحات داستانهایی شنیدنی دارند که هر کدام می‌توانند موضوع یک ویدیوی مستقل باشند. اما برای آنکه از زندگی خالد بن ولید دور نشویم، از جزئیات آنها عبور می‌کنیم. آنچه اهمیت داشت این بود که امپراتوری بیزانس بخش بزرگی از سرزمین شام را از دست داده بود. رویایی که روزی غیر ممکن به نظر می رسید، اکنون به واقعیت تبدیل شده بود. خالد بن ولید در تحقق این پیروزی‌ها نقشی انکارناپذیر داشت. پس از آرامتر شدن اوضاع شام، مسئولیت اداره برخی مناطق نیز به او سپرده شد و مدتی در جایگاه والی و مسئول اجرایی به خدمت ادامه داد. اما عمر بن خطاب رضی الله عنه نگاه ویژه‌ای به این موضوع داشت. او نگران بود که شهرت بی‌سابقه خالد باعث شود برخی مردم پیروزی‌های مسلمانان را بیش از اندازه به شخص او نسبت دهند. به همین دلیل به تدریج خالد را از مسئولیت‌های نظامی و اداری کنار گذاشت. نه به دلیل خیانت، نه به دلیل شکست و نه به دلیل ناتوانی در فرماندهی، بلکه برای آنکه مردم بدانند پیروزی‌ها از جانب خداوند است و هیچ فردی هر چقدر هم بزرگ باشد بالاتر از نظام اسلامی قرار نمی‌گیرد. برای بسیاری از فرماندهان چنین اتفاقی می‌توانست آغاز اعتراض و نارضایتی باشد. اما خالد همان مردی بود که سالها پیش فرماندهی بزرگترین سپاه مسلمانان را بدون کوچکترین مقاومتی تحویل داده بود. این بار نیز اعتراضی نکرد. نه سپاهی گرد آورد، نه طرفدارانش را به حرکت واداشت و نه برای بازگرداندن مقام خود تلاشی کرد. او شمشیرش را زمین نگذاشت چون از جنگ خسته شده بود، بلکه آن را زمین گذاشت چون فرمان چنین بود. سالها در میدانهای نبرد زندگی کرده بود. از بدر و احد گرفته تا موته، یمامه، عراق و شام. اما اکنون فصل تازه‌ای از زندگی او آغاز می شد. فصلی دور از هیاهوی لشکرها، صدای اسبان و غبار میدانهای نبرد. فصلی که پایان یکی از شگفت‌انگیزترین زندگی‌های تاریخ اسلام را رقم می‌زند. خالد بن ولید در سالهای پایانی عمر خود در حمص اقامت داشت. دیگر خبری از لشکرهای عظیم، میدانهای نبرد و فتوحات پی در پی نبود. مردی که بخش بزرگی از زندگی خود را بر پشت اسب و در میان شمشیرها گذرانده بود، اکنون روزهای پایانی عمرش را سپری می‌کرد. سرانجام در سال 21 هجری برابر با 642 میلادی بیماری بر او غلبه کرد. در یکی از همین روزها به بدن خود نگریست. بدنی که 10 سال در میدانهای نبرد حضور داشت و آثار جنگ بر سراسر آن نمایان بود. آنگاه گفت: در بدن من جای یک وجب نیست مگر آنکه اثر ضربه شمشیر، نیزه یا تیر بر آن باشد. با این حال اکنون بر بسترم میمیرم، همان گونه که شتری پیر میمیرد. پس چشمان ترسوها هرگز به خواب نرود. این سخنان مردی بود که عمر خود را در میدانهای نبرد گذرانده بود و همواره آرزوی شهادت در راه خدا را داشت. در روزهای پایانی زندگی خالد شمشیر و اسب خود را نیز فراموش نکرد. همان شمشیر و همان اسبی که سالها در سخت‌ترین نبردها همراه او بودند. او وصیت کرد که آنها را به یکی از مجاهدان مسلمان بسپارند تا در راه خدا از آنها استفاده شود. حتی در واپسین لحظات زندگی نیز اندیشه او از جهاد و خدمت به اسلام جدا نشده بود. اندکی بعد خالد بن ولید چشم از جهان فرو بست. مردی که روزگاری در برابر اسلام جنگیده بود، اما پس از اسلام آوردن به یکی از بزرگترین مدافعان آن تبدیل شد. فرماندهی که از موته و یمامه تا عراق و شام
در مهمترین میدانهای نبرد حضور داشت و نامش در سراسر سرزمینهای اسلامی و حتی در میان دشمنانش شناخته میشد. بدین ترتیب زندگی سیف الله به پایان رسید، اما نام او در تاریخ ماندگار شد. خالد ابن ولید بی تردید یکی از مشهورترین فرماندهان تاریخ است، اما شاید راز ماندگاری او تنها در پیروزی‌هایش نباشد. فرماندهان بزرگی در تاریخ آمده اند که سرزمین‌های بسیاری را فتح کردند، اما نام بسیاری از آنان با گذشت زمان به فراموشی سپرده شد. آنچه خالد را متمایز می‌کند تنها مهارت نظامی او نیست. او مردی بود که از دشمنی با اسلام به یکی از بزرگترین مدافعان آن تبدیل شد. در اوج قدرت فرمان عزل خود را پذیرفت. در اوج شهرت به یک سرباز عادی تبدیل شد و در پایان عمر بیش از هر چیز آرزوی شهادت در راه خدا را در دل داشت. شاید به همین دلیل باشد که نام او بیش از 14 قرن بعد همچنان زنده مانده است. سالها پیش، زمانی که خالد هنوز در صف دشمنان اسلام قرار داشت، پیامبر صلی الله علیه آله و سلم درباره او فرموده بود که فردی مانند خالد نمیتواند نسبت به اسلام ناآگاه بماند و اگر توان و استعداد خود را در کنار مسلمانان قرار دهد، جایگاه بزرگی خواهد داشت. و تاریخ نشان داد که این سخن تا چه اندازه درست بود. خالد به اسلام پیوست. شمشیر خود را در راه آن به کار گرفت و سرانجام در میان مسلمانان به جایگاهی رسید که نامش برای همیشه در کنار بزرگترین شخصیت‌های تاریخ اسلام ثبت شد. اما نظر شما چیست؟ مهمترین دلیل موفقیت خالد ابن ولید چه بود؟ نبوغ نظامی و استعداد فرماندهی او؟ یا ایمان، انضباط و اطاعت او از خدا و رهبری مسلمانان؟ نظر خود را در بخش دیدگاه‌ها بنویسید. اگر از این ویدیو لذت بردید، فراموش نکنید که با لایک و اشتراک گذاری آن از کانال راه حقیقت حمایت کنید. و اگر دوست دارید در تولید ویدیوهای تاریخی بیشتر از ما حمایت کنید، می توانید از طریق بخش عضویت کانال به جمع حامیان راه حقیقت بپیوندید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.